ما تقریبا 20 روز اینجا بودیم، داشتیم کلبه درست میکردیم. دیگه آخراش بود که یه خانوم مسن مثلا تا گوسفند اومد اینجا از ما خواست که اگه میشه اینجا رو براش درست کنیم. هرچند دیر گفت وگرنه نمیشد این رو بزرگتر بسازیم، ولی همین هم قبول دارن. این هم فصل سرماه، من چیزی هم راضی هستن. من الان منتظرشم بیاد که ما اینجا رو بهش بدیم و دیگه از اینجا بریم. بخاطر همین هم هست اینقدر موهامون ریشمون بلند شده. چند روز تو کو بودیم 20 لوازم آرایشی دسترسی نداشتیم. الان منتظرشیم بیاد ادامهش هم با هم ببینیم. مثل اینکه اومدن. سلام خالد. خوبی؟ سلامتی. ما تو نرسیم زحمت میگم بالون رفت زانه داریم. آبه دیروز تموم که تقریبا کارم منتظر بودم که ببینیم من بالون بیاد و شلویم به سسام دست بزنه ترسیدیم. لازم زحمت می‌چربیم تا یاد بریم نشام. من به تموم تقریبا دست دهنه خواستم بینانتون کنی، گفتم بیام کمکت وسیله چی هرچی دوری با هم بیاریم چون تو داخل ایسی تو دم رفت زحمت. دست دهنه کنیم. ما وقت بالون تابریم. بابرم بیاریم شو. های تا چهارم نمیذاره بودیم یه جای یه شکوه با. یعنی چرا میخواد داد درست نیستی شو؟ زمان. دیگه خوشی داد درست کنی با اون هم میزنه. های بچه چی باید یا مکسه یا مکسه. همین کرمه چه سربازی دخل آواره بی نمی‌نی کوی بچه نبامه دو تا چه می‌خواست تان بامه. اگه میشه سام. من میگم میشه سردشون باشه یعنی یخ به برف بارون جو. تقریبا اینجا گرم است تو. و بالا سی فصل گرمای پایینش هم زمستون خوبه. یعنی تا فصل بارم که بخیر این بالا بندی. خیلی ممنون بس دارم. لایو تابرم وسیلم نبیاریم. تابرم بیاریم شو. و دیروز سالا فقط ماند و منتظر تو که فقط بیای کمکت وسیله بمونم داخلی و. ما بارون شروع شد بی و سردی به فعلا تا شرجه نمیشون می‌ساره. اما دوربین بیارم با هم بریم منیم چی کنیم. Süper şey ama tamam. Neyse bak. همین سرما داخلی بینی سن و؟ آی سرما میبینی یعنی یخ بینی بسیار یخ. ابون ساعت چیزای زندگی کنین. همون چند قبل دیگه بینم مرو. اخوانو نیست روز میچاره لبول مرو دیم شد یا کلا نگم تبرم نه. این چی؟ تا شب نشده هوا روشن تا بریم. مثلا چه بخیر؟ آماده ای؟ چه آماده چه بخیر تا. بریم. چه بری سال خیلی بریم. Tamam böyle bir şey. Evet, yok tamam yok. حالا پشهار
تابستون کوچیکه الان بی زمستون رو مینه کو ما خواهد پس دوای تا من بچه کچلو ما دوای منطقه موبی تایی طوله ده تششون آنی ما هم در فراش شدیم بخاطر این بسیار یعنی بهشون نیری بهش رفته سربازی من برداشت و زیم درگان خشون نمینه لاهی سینی خمیسه این همه درگان همات بچه تین استاد و نه این مافهمه این تانجل بسن زنده بود سلام شراش جمعت درست شد فهم پس تو چند وقت سربازیه؟ نه 2 ماه رفته 2 ماه رفته خبر نباش نه خبر داد چه آواره بودیم نه بسیار خود ترس داشتن دعوا چی رو ترس داشتن دو مرداش نزده شده از اون تابینه کبره ما آخیش قومی داخل روستان نوشتین به چه درش نوردین ای رو چی داد به دست دادن دیدن شوچی خیلی یه هونه ام روستا گیرتونی مبرین داخل روستا خب روستان تشر نانه میدونم سال کلان هرچه فروریا بیمینی هر جا رفتن هرچه ازار ایمان فقط می به ایزات نامه هیچ که ننوشتین چی بگم پن همش باید فقط خشقا میداشتین سال و دام و یه روز را دیکتی خشقا تو جان ناشت چی برین امون روستا خشوان جان هاشتن همون خشوان در وده کلان ایدیم و وازا در وده ترش رفتن ساختمون گردی ولی روستاتونه مثلا برای میتونم بزرمش های تایی بره هم بره تایی بجور روستان صوتنه چیز فراری هم چیز باش گوسنجل ما اشایی می گوسنجل من که نم بردن همین و دیگه نظرم می بچه بابوی من روستا می کد میتن زندگی کنه وقتی سخته درآمدی نداشته بود تا بهشون روستا درآمدی خواه روز شاتو خواه خرج خواه بعضی خواه باش انشالله که زنات درست شد سلامت حالا تا شنوبی تا اساستون باید فعلا برای نور بشینیم یه فکر کنیم خانه بیش ayna bزنی دی
حالا میره تلویزیون کوچیکی که بدی کرد نسبت به صدا صادق نکنه خیلی ممنون بعض آره بیچه سرد بیاوا این نمیشه چیزای بخواهی زیر سخت چیزی اینه بار میگیره نیره ها یک چیزه هرچی برف با آمدنه دیگه پیش نیامد دست صدا نکنه خیلی سختش ممنون بود باش ممنون دست صدا طبقه بالاش همین نردمون درست شدیم هرچی بخوای بسیده تو کذاف بینشو بالا پایینش هم سیر گرمتره مثل راحت که اینو بمونی محکم هم هست یخ نترسی اصلا ناسی برامو خیلی رامج مثلا مثلا وقتا هم داخل میزنه ایچه در طبقه بالا کنشیم در اون طبقه پایین مشکلی نه یخ بترسیم خراب بود میرسیم هم محکم نظام باید فکر روستا بود ایران امکانات داره نه خدا صدا نکنه چیزانه ده ما خیلی هم ممنون تیم انشالله زبان که نیستی او هم خیلی بالایی بخوایم اسفال کنیم یه چشمه بالا دست بابنا او بیاریم مثلا بله ایشه خود یه وقت میری باگشان ولی اینجا خیلی سخت سیبتی از زندگی شدن و فکر میم روستا بود خیلی ممنون فعلا چیزانه ده بود دستم در نکنه خیلی ممنون حالا ما چند تا آشنا داریم روستای پرسون هر کسی جای سراغ داشت یا خونه ای چی حتما خبر تو کنید که ببینید داخل روستا زندگی کنید هم دست در نکنه خواهش ممنون خیلی ممنون دست در نکنه حالا ما برای جای درست کنیم چی بقالیه تو اینو به سایت کمپی بینه داخل طبیعت کمپی زنه تو دارین؟ تو لازم نداری؟ نه دست در نکنه داریم همیشه برسیم بکنم به این تازه بدر کنید تازه رو با آفزان بود جناب رو وقت شونی دستو خودتی لازم داریم دومه جایی ممنون بالا مثل ما زم کنم یه زمی درست کنیم سی گوسفنده تو آدیم با برم ولی اترسون به تو سری زنم دست در نکنه خدا خطی دونی مایی رو اشکاده همونی رست میام سری تو زنم جمع داری؟ احساس کنم یکم کوچیکه ولی خدا همینه بهتر بود چاهر بی که ما سرما سر این شومینه داره یا تو بهم زیاده مزنگر این با تو بسپار نبرا داخل سر دست در نکنه آمینه درست کنم این کار تقریبا تموم شده بود که خانه پیش ما آمد کاش زودتر می اومد تا میتونستیم یه جای بزرگتر براشون درست کنیم ولی الان هم خوبه بهتر زود صادره توی سرما و برف الان هم یه جای کوچیک برای گوسفنداشو درست کنیم تا بعدا بیایم بهشون سر بزنیم این مشکلشو میتونیم حل کنیم یا نه یک کمک اساسی بهشون بدیم دست در نکنه جو همین همین چهاری لیبه آنها را ایتی بخشو همین بطیر داشته بود دست در نکنه بسیاریم زحمت باید باشی
هیچ اضافه بالای با اوستش جمع شو بجور چاره آره رمیان من داشت درست کنم من گنیه نمونم بالاش بیا زینب بالاش بیا ازی باشتن اوبر بگو پناه را چرم جان کلی بیا تا بزنیم داخلش فعلا یه تیه میشه باز شما خود درستش که تمیز کن تی بزن دست در نکنی صدامه خیلی ممنون دست در نکنی سعی که جایم روستا پیدا کنیم بریم روستا زندگی کنیم جای خوبی زندگی نیم کوهستان با چند تا بس چیکنی به مزدوریم خب حالا بازم یه هم سرش بزنم اگر بود دست در نکنی خیلی ممنون دست در نکنی سلامت دوستان عزیز این ماجرایی که خانواده برای ما تعریف کردن تقریبا برای خودم غیر قابل باوره یه روستایی که اینا میگن اینجور اتفاق به ما افتاده به ما گفتن کجا من قصد دارم به اون روستا برم ببینم حرف اونا واقعیت داره یا نه اگه واقعیت داشت خب فیلم رو با اون روستا باهاتون در میون میگذاریم
اگه هم نداشته باشه حتما قصد سوء استفاده از احساسات بینندگان و مردم. امیدوارم که اتفاقایی که پیش میاد برای مردم بتونن حلش کنن. توی شرایط سختی که کشور ما داره هیچ خانواده‌ای دچار مشکل نشه، چون واقعا اینجا تورم زیاده و مشکلات و هزینه‌های زندگی خیلی بالا. مثل اون ساعت که توی ساعت که به اوزان روشنی بوی لحظه الو خاموش شد.